از روابط مخفیانه تا خبرهای بارداری غیرمنتظره، هر اطلاعاتی که به گوش میرسه شروعی برای اتفاقهای عمیق در دوستی‌ها و اعتماد به نفس شخصیت‌ها میشه. این افشاها منجر به اختلافات شدید و تغییرات جدی در روابط میان دوستان میشه. این فیلم به بررسی روابط بین سه زوج و یک دوست مجردشون میپردازه که برای مهمونی شام دور هم میخوان جمع بشن تا از دیدن ماه گرفتگی لذت ببرن، ولی نمیدونن چه اتفاقهایی قراره براشون اون شب بیفته. زوج اول آنتونی و آنا هستن که در حال آماده شدن برای مهمونی امشبن. به نظر میرسه اونها در زندگی شخصیشون با هم دچار مشکلن. زوج بعدی ادوارد و بلانکا که تازه با هم نامزد کردن و از همدیگه سیر نمیشن و دائم در حال عشق‌بازی کردنن. زوج سوم آوا و آلفونسو هستن. آوا درمانگر و آلفونسو جراح پلاستیک هستش. اونها نسبت به زوجهای دیگه سن بالاتری دارن و در تربیت فرزندشون که یک دختر 17 ساله است با هم توافق نظر ندارن. آنتونی و آنا که در حال آماده شدن برای رفتن به مهمونی هستن، میبینیم که آنتونی داخل دستشویی مخفیانه در حال پیام فرستادنه و آنا هم بعد از چک کردن گوشیش به صورت ناگهانی یه حرکت عجیب انجام میده و شورت خودش رو از پاش در میاره. آوا و آلفونسو در تربیت بچه خودش، آوا یک مادر سختگیر و کنترلگر هستش و اختلاف نظر اونها از زمانی که آوا داخل کیف دخترش کاندوم پیدا میکنه بیشتر هم میشه. ولی آلفونسو معتقد هستش که باید دخترشون رو آزاد بذارن که خودش بتونه تصمیم‌های زندگیشو بگیره و این کنترلگری به ضرر اون تموم میشه. ادوارد و بلانکا در حال رفتن به خونه آلفونسو هستن. زوج دیگه هم در مسیر مهمونی امشبن. آنتونی و آنا نسبت به بقیه زودتر میرسن. اونا با خودشون غذای خونگی آوردن. بالاخره ادوارد و بلانکا هم میرسن. تو این لحظه ادوارد به گوشوارهای آوا اشاره میکنه، یک اشاره مرموز، نکنه بین اونا رابطه‌ای هستش. زوجها دور هم دیگه جمع شدن و منتظر رسیدن دوست مجرد خودشون پپن. اونا راجع به دوست دختر جدید پپه صحبت میکنن. آخه اون جدیدن مخ یک دختره رو زده و میگن احتمالاً خیلی خوش شانس بوده که تونسته مخ همچین دختری رو بزنه. وقتی پپه به مهمونی میرسه میبینن که تنهاست. همه تو ذوقشون میخوره. پپه میگه دوست دخترش تب داشته و مریض بوده و نمیتونسته که بیاد و از طرف اون عذرخواهی میکنه. اونها دور هم دیگه جمع میشن تا شام بخورن و راجع به چیزهای مختلفی حرف میزنن و یکی از اونها خاطره‌ای تعریف میکنه که چطور یک SMS باعث شده برای زندگی یکی از دوستاشون مشکل ایجاد بشه. SMSی که باعث شده پنهانکاری مرد رسوا بشه. بلانکا معتقد هستش این کار باعث میشه خانواده از همدیگه بپاشه. ادوارد میگه تلفن‌های همراه مثل جعبه‌های سیاه کوچیکی هستن که پر از تاریک‌ترین رازهای زندگیمونن. به نظر شما این حرف درسته؟ اون معتقد هستش که تلفن همراه وسیله خطرناکیه و باعث میشه که خیلی از زندگی‌ها از بین برن. تو همین لحظه آنا به بقیه اشاره میکنه که شوهرش آنتونی هرگز تلفن خودش رو به اون نشون نمیده و حتی با خودش به دستشویی هم میبره. وقتی آنتونیو این حرف رو میشنوه میخواد خودش رو ثابت کنه، برای همین گوشیش رو در میاره و روی میز میذاره. بقیه هم از این حرکت اون حمایت میکنن و گوشی خودشون رو در میارن و روی میز میذارن. اونها به خودشون مطمئن هستن، به نظر اونها دوستای صمیمی میان و هیچ رازی بین اونها وجود نداره. در همین حین بلانکا پیشنهاد میده که همه گوشی‌های خودشون رو روی میز بذارن و وقتی که SMS یا نوتیفیکیشنی میاد همه ببینن و چک کنن. یه چند نفری اول مخالفت میکنن ولی برای اینکه ثابت کنن چیزی برای پنهان کردن ندارن موافقت میکنن. درست زمانی که میخوان ادامه شامشون رو بخورن یه باد شدیدی میوزه. تو خارج از خونه سگ‌ها شروع به مبارزه کرده بودن. اونها متوجه میشن شروع ماه گرفتگیه. تو خیابون تصادف شدیدی میشه و چند نفر دیوانه‌وار با هم دعوا میکنن. چند دقیقه بعد سوفیا از راه میرسه و پدر خودش آلفونسو رو به گوشه میبره. اون از باباش پول میخواد که به مهمونی دوستش بره. چند لحظه بعد ادوارد از یک شماره ناشناس یک پیام عاشقانه دریافت میکنه که همسرش بلانکا رو خیلی شوکه میکنه، چون تو اون متن نوشته شده بود من بدن شما رو میخوام. این قضیه داشت باعث دعوای ادوارد و بلانکا میشد تا اینکه تلفن ادوارد زنگ میخوره و اون جواب میده و معلوم میشه آلفونسو اونو داشته سر کار میذاشته و میخواسته باهاش شوخی کنه. بعد این قضیه اونا دور میز جمع میشن و میخوان ادامه بازی رو انجام بدن. این دفعه گوشی آوا زنگ میخوره. پدرش با اون تماس گرفته. اون تلفن روی اسپیکر میذاره تا همه بتونن بشنون. آخه قانون این بازی همینه. پدر آوا فاش میکنه که آوا برای عمل زیبایی و بزرگ کردن سینه‌هاش میخواد بره پیش یک جراح پلاستیک و اصرار داره این کارو پیش شوهرش انجام نده و بره پیش یک جراح خوب. همه تعجب میکنن. بلانکا به اون میگه تو خود درمانگری و باید ظاهر خود رو بپذیری و این قضیه رو در بقیه آدمام تقویت کنی، نه اینکه خودت بری دنبال عملای زیبایی. بقیه به اون میگن چرا پیش شوهرت عمل نمی‌کنی.
آلفونسو که قاطی کرده میگه آخه پدر آوا منو به عنوان یک جعبه پلاستیک قبول نداره. آنتونی و پپه میرن روی بالکن تا یه سیگاری بکشن و ماه گرفتگی رو ببینن. آنتونی میگه ماه گرفتگی نشونه وحشتناکیه و مایه‌ها معتقد هستن که زمان رو مختل میکنه و باعث اتفاقای بدی میشه. اما قضیه اصلی این نیستش. اون میخواد یک حرف دیگه ای رو بزنه. اون یه دوست دختر داره و از پپه درخواست کمک میکنه. آخه دختر هر شب ساعت 10 براش عکسای لختی میفرسته. اون از پپه میخواد که گوشی‌هاشون رو با هم دیگه عوض کنن. چون برند گوشی اونا یکیه. پپه از این قضیه شوکه شده و چون آدم احساسی هستش دودل میشه. آنتونی هم به اون قول میده هیچ کس از این قضیه خبردار نمیشه و کسی به اون شک نمیکنه چون اون مجرده. تو لحظه‌ای که آنا اشتباها شراب رو روی پیراهن آلفونسو میریزه، آنتونی از موقعیت استفاده میکنه و گوشی خودش رو با پپه عوض میکنه. تو اون لحظه خود پپه هم نمیدونستش که گوشیش عوض شده. مدتی بعد گوشی تعویض شده پپه یک نوتیفیکیشن دریافت میکنه، یک پیغام. توی واتساپ هستش. همونطور که حدس میرفتش دختری یک عکس لختی برای آنتونی فرستاده بود که دیگه الان برای پپه است. حالا که پپه میدونه آنتونی چی کار کرده چاره ای نداره جز این که مثل قبل رفتار کنه. همه به پپه میخندن و اونو دست میندازن ولی این بین هیچ کس نفهمید که اون گوشی پپه نیست. بعدش تلفن اصلی پپه که اکنون متعلق به آنتونی هستش یک SMS دریافت میکنه. اون شخص کسی نیست جز لوسیو. لوسیو از اون پرسیده حال چطوره. پپه از این پیغام خیلی مضطرب شده. آنتونی به بقیه میگه این مرد همکار سر کارش هستش که بهش پیغام داده. همه به آنتونی میگن به SMS جواب بده. ولی پپه یهویی شروع به سخنرانی میکنه در این مورد که تلفن‌های همراه چطور به زندگی خصوصی اونها تجاوز کرده و زندگی اونها رو نابود میکنه. عصبانیت شدید پپه همه رو شوکه کرده. در نهایت همه تصمیم میگیرن که آنتونی به لوسیو پاسخ نده. SMS بعدی برای آنا میاد که از طرف خانه سالمندان دریافت کرده. اونها برای نگهداری سالمندان یک پیام تخفیف ارسال کردن. این پیام آنتونی رو خیلی ناراحت میکنه. آخه مادر آنتونی با اونها زندگی میکنه. اون اعتراف میکنه که خودش هم خیلی راضی نیست که مادرشون با اونها زندگی میکنه. ولی این کار غیر منصفانه‌ای هستش که بخواد مادرش رو ببره خونه سالمندان. اونها تصمیم میگیرن برن روی بالکن و ماه گرفتگی رو تماشا کنن. بلانکا تصمیم میگیره که یک عکس دست جمعی بندازن ولی یک اتفاق غیر منتظره میفته. وقتی بلانکا عکس رو میندازه همه افراد حاضر در عکس ناپدید میشن و وقتی عکس دومو میندازه همون لحظه پیامی از دوست پسر سابقش دریافت میکنه که ادواردو خیلی عصبانی و باعث حسادتش میشه. قبل اینکه بحث بین اونها بالا بگیره بلانکا میگه دوست پسر سابقش درگیر یک رابطه است و نیاز به مشاوره داره که آروم بشه. آنتونی هم به تیکه میگه که بهتر شماره آوا رو به اون بدی چون اون یک درمانگره. همه دور میز جمع میشن که سوفیا دختر آلفونسو بهش زنگ میزنه. آلفونسو که گوشیشو روی اسپیکر گذاشته، سوفیا میگه که پدرش همیشه بهش توصیه کرده تصمیم درستی بگیره و مراقب آدمهای بد باشه. وقتی که آوا رفتار آلفونسو رو با دخترش میبینه تو فکر فرو میره. دخترشون میگه مامان هیچ وقت به حرفای من گوش نمیده. این قضیه میگذره. آنتونی دوباره از لوسیو یک SMS دریافت میکنه. این دفعه آنتونی تصمیم میگیره جواب لوسیو رو بده و بهش میگه با دوستاش مهمونیه. لوسیو به آنتونی زنگ میزنه. اون مجبور میشه جواب اونو بده و لوسیو داد و فریاد میکنه و ادعا میکنه که اونها توی رابطه هستن. همه شوکه میشن و فکر میکنن ممکنه آنتونیو همجنسگرا باشه بدون اینکه بدونن گوشی واقعا متعلق به پپه است. آنتونی شروع میکنه به بقیه توضیح دادن که لوسیو در محل کار همیشه میخواسته به اون ابراز احساسات کنه ولی اون از زیر این قضیه در میرفته. آنتونی چند باری به پپه خیره میشه ولی دیگه کار از کار گذشته. چند دقیقه بعد لوسیو یک SMS دیگه میزنه ولی این پیام از قبلی ناامید کننده تره. اون به آنتونی گفته دلم برای بوسه ها تنگ شده. همسرش آنا و دوستش ادوارد هر دو عصبانی و ناراحت شدن. ادوارد خیلی عصبانی شد چون با آنتونی از سنین نوجوانی دوست صمیمی بود. اونها با هم میخوابیدن و حتی دوش میگرفتن بدون اینکه بدون آنتونی همجنسگراست. این دفعه نوبت ادوارده. گوشی اون زنگ میخوره. مرد پشت خط به اون میگه گوشوارهایی که برای اون فرستاده های دخترش اونها رو دوست داشته. ادوارد سعی میکنه قضیه رو بپیچونه ولی دیگه دیر شده. همه فهمیدن. بلانکو شوکه شده چون اون هرگز گوشواره نمیندازه و حتی گوشاش سوراخ هم نیستش. با شنیدن این قضیه آلفونسو به گوشوارهایی که آلفونسو هیچ وقت اونها رو به آوا نداده. آلفونسو فهمیده که یک کاسه زیر نیم کاسه است. تلفن ادوارد دوباره زنگ میکنه. این دفعه اسم کسی میاد به نام لولا. بلانکو به ادوارد میگه این دیگه کدوم خریه. لولا فاش میکنه که از ادوارد باردار شده. بلانکو از این قضیه کاملا متلاشی شده و میره خودش رو توی حموم حبس میکنه. آوا ادوارد رو به اتاق دیگه میبره و گوشواره‌هاش رو در میاره و پرت میکنه جلوی ادوارد. معلوم شدش که اونا با هم یک ارتباط پنهانی داشتن.
و این ادوارد بود که گوشواره ها رو برای آوا خریده بود. تو همین حین آنتونی به یک سمت دیگه اتاق میره تا تلفن زنش آنا رو چک کنه. آنا که این صحنه رو میبینه بلافاصله میره سمتش تا بتونه گوشی رو از اون بگیره و باهاش صحبت کنه. آنتونی میگه یک پسره تو فیسبوک میخواد بدونه که تو شورت پات هست یا نه. آنا هم اصرار داره بگه که اون فقط یک دوست مجازی ساده است و هیچ چیز دیگه بین اونها نیستش. آنتونی هم با عصبانیت ازش میپرسه که آیا شورت پات هست یا نه. آنتونی میخواد آنا رو مجبور کنه که دامنش رو بزنه بالا تا ببینه. اونها دنبال همدیگه میدوئن. آنا بالاخره تصمیم میگیره که به حرف آنتونی گوش بده و به همه زوجها ثابت کنه. اون دامن خودش رو میزنه بالا و بعدش با عصبانیت اونجا رو ترک میکنه. در حالی که داره اونجا رو ترک میکنه با آنتونی یه تیکه هم میندازه و میگه تو هم جنسگرایی، برای همینی که با من نمیخوابی. پپه هم تصمیم میگیره اعتراف کنه و میگه اون اسمس ها برای اون بوده و گوشیشو با آنتونی عوض کرده و اون یک همجنسگراست نه آنتونی. و بعدش میگه هیچ وقت لوسیا رو به اونها معرفی نمیکنه برای اینکه نگران قضاوت واکنش دوستاش هستش. چون پپه نمیخواد لوسیا آسیب ببینه. بلانکا هم از همون بیرون میاد بالاخره و میگه بازی خیلی فوق العاده بود و حلقه ازدواج خودش رو در میاره و پرت میکنه تو صورت ادوارد. این لحظه که آلفونسو هنوز از دست ادوارد عصبانی هستش، یک سیلی محکم به ادوارد میزنه و میگه دیگه اینجا نبینم، با تو دیگه تو خونه من نمیذاری. بعدم به آوا میگه میخوام برم بخوابم. آنتونی و پپه هم هر دو اونجا رو ترک میکنن. آوا که به خاطر اجازه دادن به این بازی احساس گناه میکنه میره روی بالکن تا هوای تازه بخوره، جایی که میتونه ماه گرفتگی کامل رو ببینه. اینجا میتونه منشأ تمام مشکلاتشون رو به بیرون پرت کنه. اون گوشی خودش رو بیرون میندازه، یه باد شدید میشه و اون رو روی زمین میفته و وقتی که باد متوقف میشه متوجه میشه ماه از گرفتگی کاملا خارج شده و به وضوح در آسمان میدرخشه. اون بلند میشه و دوباره به داخل برمیگرده. هوا کاملا گیج شده و تعجب میکنه. اون میبینه که شوهرش و همه دوستاش دوباره دور میز شام نشستن. انگاری هیچ اتفاقی نیفتاده. آوا پیش شوهرش میشینه و پیراهن اون رو چک میکنه و متوجه میشه پیراهنش کاملا تمیزه. آخه قبلش رو شراب ریخته بود. اون نمیدونه چی شده، انگار هیچ اتفاقی نیفتاده تا زمانی که پپه پیشنهاد بازی تلفن رو میده که همه گوشهای خودشون رو روی میز بذارن. با دیدن این قضیه آوا نگران میشه که تراژدی دوباره تکرار بشه و به همه میگه من گوشیمو پایین انداختم و تو این بازی شرکت نمیکنم. پپه هم میگه ما همه باید بازی کنن و اگه یه نفر بازی نکنه این بازی رو انجام نمیده. اونا نمیدونن که آوا چقدر خوشحاله که میتونه دوباره به زمانی برگرده که دوستی‌هاشون پابرجاست. و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. زندگی پر از اسراره و اسرار اون طبق معمول ادامه داره، اما حقیقت پنهان میمانه.